باز تاجیکستان از جمله کشورهای ناآزاد، سرکوبگر و غیر دموکراتیک دانسته شد. امام خطیبان اصفهان وظیفه دار شدند که مسئولیت کمیسریت حربی ناحیه را به عهده گیرند. در منطقه های روسیه مهاجران را از دو بیماری می کنند. رئیس جمهور بلاروس لوکاشنکو قانون درباره حکم قتل برای خیانت به دولت را امضا کرد. باز تاجیکستان از جمله کشورهای ناآزاد و غیر دموکراتیک نام برده شد. یکی از سازمان‌های معتبر بین المللی حامی حقوق انسان فریدم هاوس یا خانه آزادی با نشر گزارش با عنوان آزادی‌ها در جهان تاجیکستان را از جمله کشورهای ناآزاد و سرکوبگر دانست. این سازمان با نظر داشتی وضع سیاسی و رعایت حقوق انسان به کشورهای جهان بهای خود را ردبندی کرده از روی آن گزارش خود را دیروز 9 مارس نشر کرد. به گفته کاترین گروت تحلیلگری سازمان خانه آزادی، تاجیکستان در سال 2022 یکی از کشورهای سرکوبگر مانده است. در بندی آزادی ها از 100 خال همگی 7 خال گرفته است. این نشان داد به سبب محدودیت های جاری کرده حکومت نسبت به سازمان های مدنی، حامیان حقوق و ژورنالیستان پایین رفته است. به گفته گروت، یک سال جنگ بی‌دلیل روسیه در اوکراین به وضع حقوق آدمان در کشورهای خودکامه آسیای مرکزی از جمله تاجیکستان بی تاثیر نمانده است. گفتنی است همه ساله سازمان‌های بین المللی دفاع حقوق انسان از نقض حقوق آدمان در تاجیکستان اظهار نگرانی می‌کنند. با تاجیکستان توصیه می‌دهند که سرکوب دیگراندیشان و نقض حقوق انسان و آزادی بیان را بس کند. اما حکومت تاجیکستان این همه را نادیده می‌گیرد و همانا به سرکوبگری خود ادامه می‌دهد. در شهر اصفهان ولایت سوخت امام خطیبان مسجدها را وظیفه دار کردند که مسئولیت کمیسریت حربی ناحیه را به دوش گرفته برای جلب جوانان به خدمت حربی از تمام امکانیت‌ها استفاده نموده جهت تامین اجرای نقشه دعوت بهاری به خدمت حربی کارهای غایوی و فهماندهی را به راه مانند. گفته می شود شخصیت‌های دینی موقع خاصه را اشغال می کنند و باید کوشش کنند که در بین جوانان خودشناسی و وطن دوستی تربیت نمایند. دیروز به مجلسگاه مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر اصفهان، رئیس شهر اصفهان بهاءالدین بهادرزاد با امام خطیبان مسجدها واخری برگزار کرده این وظیفه مهم را به دوش امام خطیبان بار کرد. در جلسه همچنین سردار ریاست کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان در اصفهان ناظم کریموف اشتراک داشت. بنا به اطلاع مرکزی مطبوعاتی شهرداری بهاءالدین بهادرزاده و ناظم کریموف ضمن سخنرانی خود اجرای وظیفه جوانان خدمت حربی را یکی از وظیفه های مهم دانسته گفتند که جامعه نباید در این سمت بی‌طرف ماند. همچنین جهت پیشگیری ظهورات نامطلوب از قبیل شامل شوی جوانان به گروه های افراطگرایی و تروریستی، پیشگیری پنه‌شوی فرهنگ و خرافات بیگانه، ضرورت اندیشیدن تدبیرهای مشخص و مؤثر تاکید شده است. در روسیه امکانی عمومی چند طایفه شهروندان از جمله مهاجران کاری بر ضد دو بیماری سرایت کننده خطرناک صورت می‌گیرد. روسپوتربنادزور به منطقه ها دستور داده است که ایمونیزاسیون تازه‌کنی اهالی گذرانند. قرارهای داخلداری سردختوری دولتی سانیتری فدراسیون روسیه، رئیس روسپوتربنادزور در پورتال رسمی اطلاعات حقوقی نشر شده اند. واکسین زنی بر ضد بیماری های سرخچه و دیفتریا صورت می‌گیرد. پیشنهاد شده است که به اهالی هر جا گرد، آوارگان داخلی و مهاجران توجه خاص ظاهر کرده شود. امکانی از 3 اپریل تا 31 دکامبر سال 2023 برگزار می شود. فراگیری باید نه کمتر از 95% اهالی باشد. به مقامات منطقوی توصیه داده می شود که شهروندان از جمله مهاجران مهنتی و کارفرمایان را درباره منفعت‌های امگذرانی بیماری آگاه سازند. کارها عاید به معین کردن شخصانی که بیمار نشده اند، واکسین نگرفته اند یا درباره امکانی معلومات ندارند در محل‌ها تشکیل کرده می شود. در بلاروس اکنون برای خیانت به دولت جزای قتل عملی می شود. قانون داخلدار را رئیس جمهوری این کشور الکساندر لوکاشنکو امضا کرده است.
در قانون گفته شده است که برای خیانت به دولت که از جانب شخص منصبدار یا نظامیان صادر شده است امکان تطبیق چاره استثنایی حکم قتل جاری کرده می شود. علاوه بر این برای یک قطار جنایت های ضد دولتی جزای علاوگی در شکل جریمه به اندازه تا 50,000 واحد اساسی مقرر شده است. در آن همچنین جوابگری جنایی برای ترغیب تروریسم، پس زدن اعتبار قواهای مسلح و ویران کردن طلبات حفظ سر دولتی پیش بینی شده است. حکم قتل در جمهوری بلاروس از زمان استقلالیتش تا به حال عملی می شود. این یگانه کشور در اروپا است که در آن چنین جزا استفاده می شود. از سال 1990 تا سال 2021 در بلاروسیه بیش از 400 نفر حکم قتل گرفته‌اند.